عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، همون یک لحظه اول که اول ظلم را می دیدم از مخلوق بی وجدان، جهان را با هم از زیبایی و زشتی بروی یکدیگر ویرانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم که در همسایه صدها گرسنه چند بزم گرم عیش و نوش می دیدم، نخستین نعره مستانه را خاموش آندم بر لب پیمانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم که می دیدم یکی عریان و لرزان، دیگری پوشیده از صد جامه رنگین، زمین و آسمان را واژگون مستانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، نه طاعت می پذیرفتم، نه گوش از بحر استغفار این بیدادگرها تیز کرده، پاره پاره بر کف زاهد نمایان سبحه 100 دانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، برای خاطر تنها یکی مجنون صحراگرد بی سامان، هزاران لیلی نازآفرین را کو به کو آواره و دیوانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، به گرد شمع سوزان دل عشاق سرگردان، سراپای وجودی بی وفا معشوق را پروانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم، به عرشی کبریایی با هم از صبری خدایی، تا که می دیدم عزیزی نابجای ناز بر یک ناروا گردیده خواری می فروشد، گردش این چرخ را وارونه بی صبرانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. اگر من جای او بودم که می دیدم مشوش عارف و آمیز برقی فتنه این علم عالم سوز مردم کش، بجز اندیشه عشق و وفا معدوم هر فکری در این دنیای پر افسانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. چرا من جای او باشم؟ همین بهتر که او خود جای خود بنشسته و تا به تماشای تمام زشتکاری های این مخلوق را دارد. وگرنه من به جای او چو بودم، یک نفس کی عادلانه سازش با جاهل و فرزانه می کردم. عجب صبری خدا دارد. عجب صبری خدا دارد.